عید در اسلام مربوط به عبادت و قرب خداست. عید رسمی آن است که با او امت بتواند یک ستونی را زیر یک خیمه نگه بدارد. رسمیت عید به این نیست که انسان جامه نو در بر کند و مانند آن. روزی در اسلام عید است که وظیفه رسمی را به عهده امت اسلامی قرار بده و اون نماز است. نماز ستون دین است. این ستون را باید زیر خیمه دین نگه داشت. روزی که پیغمبر به دنیا می آید عید ما نیست. روزی که امام به دنیا می آید عید ما نیست. اون نشاط و سرور هست، اما یک وظیفه رسمی دین به عهده ما نگذاشت. نفرمود روزی که پیامبر به دنیا آمد نماز رسمی دارد. نفرمود روزی که امام به دنیا آمد نماز رسمی دارد. اون تبریک گفتن، نمازهای فردی، نمازها نافله های مستحبی، اونها جزء برنامه‌های رسمی دین نیست. این دو تا عید است در اسلام که گفتن از هر فرصتی استفاده کنید، بشتابید به این نماز را شرکت کنید. یکی بعد از فراغ از عبادت ماه مبارک رمضان است، یکی هم بعد از فراغ از عبادت‌های حج است. هر عبادتی هم عید ندارد. عبادت‌هایی که انسان مهمان خدا شد، وقتی مهمان شد با دست پر برمیگردد. سالی 2 بار خدا ضیافت خاص دارد، مهمانی خاص دارد. گرچه در تمام لیل و نهار ما در کنار سفره خدا نشسته ایم، ولی اون ضیافت به مهمانی چیز دیگر است. ما در ماه مبارک رمضان مهمان خداییم. در سرزمین وحی حج و عمره انجام میدیم، مهمان خداییم. این یک عید جهانی است. جعلته للمسلمین عیدا، این عید جهانی است. اون عید جهانی بعد از میزبانی جهانی است. میزبانی جهانی ما باید ببینیم در این مهمانی چیزی عائد ما شد یا عائد ما نشد.